جلسه اول اسرار 7 قلمرو رو در خدمتتون هستم. بچه‌ها امیدوارم که این دوره یه دوره فوق‌العاده‌ای برای هممون باشه. از اونجایی که من مطمئنم و مطمئنم که اینطوری میشه، امیدوارم که شما هم خودتون رو آماده کرده باشین. همونجور که گفتم بچه‌ها یه خودکار، یه کاغذ پیش خودتون داشته باشین. لطفاً مباحث رو بنویسین، چون من حالا هر بار که میام تدریس میکنم اینطوری شما باید درک کنین. باید اون واژه‌هایی که لازمه رو یاد بگیرین که بعداً که من تو طول دوره راجبشون صحبت میکنم بدونین دقیقاً دارم راجع به چه موضوعی حرف میزنم. و چون مطالب برای خیلی‌ها جدیده، لازمه که من اینجا بگم شما نیازه که نوت برداری کنین، نیازه که شاید یه دوره رو چندین بار ببینین تا متوجه بشین که من دقیقاً راجع به کدوم قسمت رو دارم صحبت میکنم. و چون بچه واسه پاکسازی کردن و واسه ادامه دادن این جلسات شما نیاز دارین یه سری از واژه‌ها رو کاملاً بدونید که کجا قرار دارن، رنگشون چه رنگی و چطوری کار میکنن و اسمشون چیه. خیلی مهمه، چون من بعدها توی مدیتیشن و توی کارهایی که قرار انجام بدیم برای پاکسازی لازمه که شما همه اینا رو بشناسید. پس لطفاً جدی بگین اگه جدی هستین، اگه دوست دارین که توی زندگیتون تغییراتی رو ببینید به اندازه که من جدی هستم برای اینکه این مباحث رو تدریس کنم، لطفاً نوت برداری کنید و راجبش بنویسید و سعی کنید که یاد بگیرید. من تو همین جلسه اول بچه‌ها راجع به این قضیه باهاتون صحبت کنم که خیلی خیلی جدیه. خواهشاً نرین خودتون سرچ نکنین و تکنیک‌های دیگر رو اضافه نکنید به این دوره که مثلا خودسر بخواین انجام بدین، چون قطعاً اگه اشتباه انجام بدین و خیلی از مباحثی که توی اینترنت شما پیدا می‌کنین درست نیست و یعنی مطالعاتی پشتش نیست. من چندین کتابو خوندم، چندین متدو در واقع قبل اینکه بیام به شما بخوام این مباحث رو درس بدم، من قبل این بی نهایت متدو امتحان کردم، زیر نظر اساتید امتحان کردم و به این نقطه رسیدم که الان این مباحث رو جمع بندی کردم و اومدم که به شما آموزش بدم. یعنی اینهایی که من دارم به شما آموزش میدم میشه گفت گل سرسبد این تکنیک ها هستش، گل سرسبدشونه که من جدا کردم و الان دارم به شما آموزش میدم. پس خواهشاً متدای دیگه، حالا از کتابای دیگه، از استادای دیگه که واقعا اگه من باشون کار نکرده باشم نمیتونم به هیچ وجه به شما بگم که میتونه انجام بدین یا نه. پس خواهشاً نیاین بعداً سوال نکنین که ما یه متد دیگه پیدا کردیم، این متد میگه اینجوری بهتره یا اونجوری، چون من چیزی رو بهتون آموزش دارم میدم که خودم قبلا این دوره رو گذاشتم و با یه سری‌ها کار کردم و در واقع فیدبکش رو دیدم، تو زندگی خودم امتحان کردم، یعنی جواب خودش رو پس داده و الان من مطمئنم که هیچ آسیبی برای هیچ کسی نداره جز اینکه خیر و برکت. پس خواهشاً اگه اومدین و نشستین اینجا تا آموزش ببینین، لطفاً نرین و جای دیگر رو سرچ نکنین و دنبال متدهای دیگه نباشین که سریع به خواستتون برسین یا سریع بخواین یه چیزی رو پاکسازی کنین، سریع بخواین انرژیتون رو بالا ببرین. خواهشاً نکنید. خب مبحث اول من اصلا میخوام راجع به انرژی صحبت کنم. اصلا خود انرژی چی هست؟ بچه انرژی، حالا توی انگلیسی هم بهش انرژی میگن، ما خودمون هم بهش انرژی میگیم. تو زبون هندوها بهش پرانایا میگن و توی مکزیک، توی در واقع سرخپوستا بهش زیکوندا میگن و اسمای متفاوت داره. خود انرژی ذره های در حال نوسان و ارتعاش هستش. ذره های در حال نوسان و ارتعاش. بچه انقدر این مبحث یعنی از همین اولش مهمه، قشنگ باید کامل دونه بدونه متوجه بشین که من دارم چی میگم. انرژی حالا یا همون انرژی حیات هست، همون انرژی زندگی بخش که من چندین سال پیشم اگه بریم پایین پستامو نگاه کنین راجع به این موضوع صحبت کرده بودم که توی یه سری از ادیان و یه سری کتاب‌ها نوشته شده که ساعت 3:30 صبح تا 4:30 صبح زمانی هستش که این انرژی حیات در واقع بین تمام موجودات کره زمین تقسیم میشه. حالا من نمیخوام بگم که اون تایم بیدار باشین یا خواب باشین حالا چه تاثیر داره. میخوام بگم این انرژی حیات از 3 طریق 3 منبع داره. یکیش خورشید هستش و میدونید که همون ساعت 3:30 4:30 زمانی هستش که خورشید تازه میخواد طلوع کنه و تو بالاترین سطح ارتعاشی هستش. کلا کره زمین تو بالاترین سطح ارتعاشی هست تو اون زمان و دقیقاً زمانی هستش که در واقع تقسیم انرژی داره میشه و به همه میرسه. حالا چه اونی که خوابه، چه اونی که بیداره، چه اونی که مریضه، به همه میرسه. و ما و موجودات به واسطه این انرژی هستش که زنده هستیم و اگر انرژی نباشه در واقع ما نمیتونیم زندگی کنیم، نمیتونیم نفس بکشیم، یعنی دیگه از حالت هست به نیستی تبدیل میشیم. پس انرژی در این حد مهم و ضروریه. یه دونه پس گفتم از منابع انرژی خورشید هست. یه منبع دیگه ما زمین هست، مادر زمین که همه دیگه راجبش میدونن و ما همین که کلی چیز که از زمین در میاد در واقع ما رو داره فید میکنه، ما داریم غذا میخوریم و زمین در واقع در اختیار ما داره قرار داده میشه از ما گرفته بشه. فقط میتونید تصور کنید که ما چه نعمتایی رو دیگه نداریم، دیگه بهش دسترسی نداریم. حتی همین گل‌های زیبایی که میگن آخرین در واقع هدیه
پروردگار یعنی جهان هستی به ما هستش، حتی از وجود همچین نعماتی هم در واقع بی بهره میشیم، از درختان، از تمام در واقع سبزیجات و میوه‌جات و سیفیجات و تمام چیزایی که از زمین رشد میکنه و حتی انرژی که ما از خود درختان میگیریم، از این همچون درختان که از دل همین زمین در واقع هدیه مادر زمین به انسان هاست و میاد دی اکسید هوا رو میگیره و اکسیژن پس میده تا ما بتونیم نفس بکشیم. نه تنها ما، حیوانات، کلی موجودات دیگه نیاز به اکسیژن دارن، یعنی با اکسیژنی که زنده هستن و این نیاز رو حتی تحقیقات اخیر نشون داده که یه درخت حالا تنومند میتونه اکسیژن 4 تا انسان بالغ رو در واقع نیازش رو برطرف کنه و چی از این واقعا عظیم‌تر و قشنگ‌تر. همین منبع انرژی هم خود هوا هستش بچه‌ها، که شما فقط در نظر بگیرید که اگه این هوایی که داریم تنفس میکنیم و توش داریم زندگی میکنیم، حالا من از میکنیم و ما و اینا استفاده میکنم، نه فقط منظورم خود من باشه، کلا تمام موجوداتی که دارن زندگی میکنن در واقع به خورشید، به زمین و به هوا احتیاج دارن. این سه اصلی هستش که یعنی بدون وجود اینها حیات به این شکلی نخواهد بود که الان ما داریم تجربه میکنیم و حتی گونه‌های حیوانی، گونه‌های بشریت، گونه‌های در واقع سبزیجات و میوه ها و همه چیز تغییر میکنه، همه چیز و اصلا میشه یک دنیای دیگه که کاملا متفاوته از دنیای ما، که چه بسا همین الان بی نهایت دنیاهای متفاوتی وجود داره و ما تنها یک نقطه، یک ذره هم بین این همه سیارات در واقع میشه گفت حساب نمیشیم، که ما همچین در واقع میشه گفت کلونی داریم، ما همچین نعماتی رو داریم و قطعا کرات دیگه به شکل‌های متفاوتی هستن، چون منابعی که در اختیار اونها قرار گرفته باعث شده که پوشش‌های گیاهی، جانوری یا هر اون چیزی که اونها دارن که کلا متفاوته با زمین هست، حالا من با زبان زمینی دارم اینو توضیح میدم که قابل درک باشه برای همه، و قطعا متفاوته با کره زمین، چون ما خورشید داریم، هوا داریم، زمین رو به این صورتی که ما داریم تجربه میکنیم قطعا تو کرات دیگه نیست یا به یه شکل دیگه است، اینطوری توصیفش کنم بهتره، به خاطر منابع انرژیشون که متفاوته. پس میشه گفتش که گونه هایی که در اونجا رشد میکنن و گونه هایی که بهشون حیات داده میشه و شانس اینو دارن که اونجا حیات پیدا کنن با زمین کاملا متفاوته. الان من 7 کالبد رو در واقع برای شما نام میبرم و میگم که هر کدوم چطور در واقع اطراف بدن ما حضور دارن. اولین کالبد جسمانی ما هستش، همین کالبدی که قابل درک، قابل لمس، قابل مشاهده است، این میشه کالبد جسمانی شما. کالبد دوم کالبد اختری یا اتری هم بهش گفته میشه. کالبد اختری بچا مثل همین دستای خودمون، فقط نیم سانت از بدن ما فاصله کشیده شده، این دور بدن ما، و حتی این حالتی که انگشت هم داره کالبد اتری ما هم همین حالت رو داره. کالبد سوم میشه کالبد اختری. کالبد اختری دیگه این حالتی که انگشت داشته باشه نیست، یه خورده فراتره و فرا گرفته در واقع دیگه انگشتانو، و همونطور که داریم متوجه میشین بچه‌ها ما لایه در واقع این انرژی ها، این کالبد دور تا دور بدن ما کشیده میشه و در واقع هم رو در بر میگیرن. همینجور که من دارم میگم در واقع اولی میشه، از بخوام داخل نام ببرم، اولی میشه کالبد جسمانی، بعد میشه کالبد اتری، بعد میشه اختری، بعد میشه کالبد ذهنی، بعد میشه کالبد علی سببی، بهش اینجوری در واقع نام داره. بچه اینا دیگه کالبدایی هستن که فراتر از جایی هستش که من بخوام با کلام یا با احساس یا با اینکه توصیفش کنم بهتون در واقع بخوام درس بدم، چون دیگه وارد شهود میشه، وارد الهامات میشه، شما ارتباط برقرار میکنید با عالم معنا و کلا اینا رو نمیتونم بیام براتون توضیح بدم بگم مثلا علی سببی اینطوریه. و بعدی میشه در واقع کالبد کیهانی و آخری هم کالبد نیروانی یا نیروانا که واقعا راجع به اینا نمیشه توضیح داد، یعنی این ستای آخر که به هیچ وجه واسهشون هیچ توضیحی نیست، کلا با شهود درک میشه، کلا با الهامات درک میشه، کلا شما باید وارد یک بعد دیگه بشین تا بتونین اونها رو ببینین، اون کالبدها رو ببینین، بتونین درک کنین و اگه شما بتونین با اون کالبدها یعنی ارتباط برقرار کنین، یعنی از جسم خودتون بیرون بیاین و با کالبدهای دیگه‌تون ارتباط برقرار کنین، یعنی شما وارد ابعاد بالاتر و همون ابعادی که در واقع در عرفان ازش نام میبرن میشن. پس اونا رو من نمیتونم بهتون درس بدم که شما الان توی این دوره از من میشنوین. میشه گفتش که طبق آخرین مقالات و آخرین در واقع تحقیقاتی هستش که بشر تونسته تا به اینجا کشف کنه و من اینا رو در اختیارتون میذارم. حالا من در مورد اولین یعنی میشه دومین کالبدی که میخوام راجبش براتون توضیح بدم کالبد اتری بودش که بهتون گفتم مثل انگشتای دست ما دور بدن ما کشیده شده و خیلی به بدن فیزیکی ما نزدیک هستش این کالبد. بچه این کالبد خیلی خیلی مهمه، از اونجایی که هر بیماری که وارد بدن ما میخواد بشه اول وارد این کالبد میشه، یعنی اول وارد کالبد اتری ما میشه هر بیماری. و اگه ما یاد بگیریم
که بتونیم کالبد اتریمون رو تمیز کنیم، پاکسازی کنیم، هیچ مریضی وارد کالبد جسمانی ما نمیشه و ما اون بیماری رو تجربه نمی‌کنیم. این خیلی مهمه. اینو حتما یه گوشه بنویسید که با پاکسازی کالبد اتری میتونیم بدن جسمانی خودمون رو موسوم کنیم از انواع بیماری‌هایی که وجود دارن. حالا این در واقع کالبد اتری در ارتباط این کالبد اتری در ارتباط مستقیم هستش با بدن فیزیکی ما. انرژی محیط و انرژی که در محیط وجود داره رو میگیره، پردازش میکنه. حالا من جلوتر میگم با چی پردازش میکنه و به سمت بیرون منعکس میکنه. یا میخوایم راجع به کالبد اختری صحبت کنیم. کالبد اختری کالبد احساسات ما هستش. در واقع انرژی که اطراف ما هست، در محیط هست رو دریافت میکنه و پردازش میکنه، آنالیز میکنه و به صورت خشم، به صورت احساساتی که ما در روز داریم تجربه میکنیم، به صورت خشم، غم، شادی، به همه احساساتی که ما با اطرافمون در واقع داریم در تعامل هستیم با این احساسات، همش از این در واقع کالبد میاد. یعنی این کالبد وظیفشه که انرژی که تو محیط هست رو میگیره، آنالیزش میکنه و بعد به صورت حالا خشم، به صورت غم و غصه، به صورت ناراحتی، به صورت هر چیزی که شادی، به هر صورتی که شما در روز دارین احساساتی که شما در روز دارین تجربهش میکنین در واقع از این کالبد میاد. میریم سراغ کالبد ذهنی. کالبد ذهنی میاد انرژی محیط رو میگیره، آنالیز میکنه و به صورت افکار در میاد و به صورت افکار تو بدن ما در واقع خودش رو نشون میده. افکاری که از صبح تا شب ما درگیرش هستیم. میشه گفتش که از این کالبد ما، یعنی وظیفه این کالبده که انرژی رو میگیره، آنالیز میکنه، به صورت تفکر، به صورت افکار تجربهش میکنیم، متوجهش میشیم. حالا ما نمیدونیم افکار از کجا میان، یعنی میگیم نمیدونیم از کجا، ولی هزار تا فکر تو سر منه نمیدونیم، ولی کار این در واقع کالبد هستش. کالبد علی یا سببی کالبدی هستش که کاملا روحانی هستش و الهی و شهودیه و کالبدی نیستش که من بتونم راجبش توضیح بدم. فقط میتونم بگم که در واقع این کالبد شما مربوط به شهود شما هستش. حالا هر چقدر از نظر عرفانی، از نظر شهود قوی باشین، رو خودتون کار کرده باشین، شهود و الهاماتی هستش که ما میگیریم و به اسم حس ششم در واقع میتونم بگم که مثلا ما میگیم نمیدونم از کجا ولی یهو مثلا به دلم افتاد، نمیدونم از کجا ولی متوجه این موضوع شدم، نمیدونم. و اون چیزی که در واقع دریافت می‌کنی حقیقت محضه، یعنی شما بعدش متوجه میشید که اون چیزی که اونجا اون لحظه بهتون الهام شده از شهود خودتون دریافت کردین. حالا حس ششم اگه اسمشو میذارین در واقع میشه گفتش که از این کالبدتون دارین دریافت می‌کنین. میتونم این کالبد رو اینطوری توصیفش کنم. خب بچه، حالا من میخوام راجع به چاکراها صحبت کنم، چون چاکراها دقیقاً اون وسیله‌ای هستش که کالبدهای ما ازش استفاده میکنن برای آنالیز انرژی هایی که از محیط میگیرن. یعنی انرژی هایی که از محیط به صورت خام، حالا به هر صورتی که اطراف ما وجود داره، دریافت میکنن، با چاکراها هستش که میان اینا رو آنالیز میکنن. پس چاکراها خیلی خیلی مهمن، کالبدها مهمن، چاکراها خیلی خیلی مهمن. پس شما باید چاکراها رو بدونید که چجوری کار میکنن. تمام چیزایی که بچه من مراقب کلمه به کلمه، واو به واوی که دارم بهتون میگم هستم، چون من الان در واقع دارم خودتون رو با خودتون آشنا میکنم و هر اون چیزی که من دارم الان بهتون درس میدم توی ناخودآگاه شما ذخیره میشه. یعنی شما دیگه از این به بعد چاکراهاتون رو و اسم کالبدهاتون و کارهاشون و وظایفشون رو اینجوری میشناسین که من دارم به شما در واقع معرفی میکنم. پس برای همین شمرده دارم سعی میکنم توضیح بدم که یه وقتی اشتباه نشه، چون اگه من بعداً بخوام بهتون تکنیک بدم و شما ندونین که من دقیقاً راجع به کدوم قسمت دارم حرف میزنم، به خودتون آسیب میرسونین. و برای این میگم نرین و خودتون سرچ نکنید، به خاطر این هستش که الان من میخوام راجع به چاکرا بهتون بگم. هر چی که از چاکرا میدونین دور بریزین، یعنی همه اون چیزی که میدونید رو دور بریزین، چون اکثرا بابت مارکتینگ و به خاطر اینکه ملت پول در بیارن و همینجوری آگاهی سطحی داشتن اومدن فقط راجعش حرف زدنه. پس خواهشام اونا رو دور بریزین، چون شما بعداً اگه بخواین اون اطلاعات رو نگه دارین، من میام راجع به یه موضوعی دارم باهاتون حرف میزنم و شما یه چیز دیگه رو دارین تصور میکنین طبق اون حالا چیزایی که قبلا میدونین، اطلاعاتی که قبلا داشتین، و بعد دارین روی یه نقطه‌ای کار میکنین که اصلا وجود نداره، مثل شبکه خورشیدی که همه تا حالا فکر می‌کردن در واقع بالای نافه و اصلا بهش نمیگن شبکه خورشیدی، و اصلا شبکه خورشیدی کارش یه چیز دیگه است که من الان براتون توضیح میدم. پس میزنین همه چیزو خرابش میکنین. پس خواهشاً اینجوری که من دارم میگم و حفظ کنی، اصلا تو ذهنتون، تو قلبتون، تو روحتون بشینه و اینجوری که من دارم بهتون میگم به خاطر بسپرید. ما انرژی بد و خوب نداریم، انرژی یا هست یا نیست. جایی که انرژی نباشه هیچ حیاتی نیست، همینطور که بهتون گفتم. و اینکه بچه‌ها خونی که تو رگ‌های ما هست، خب نه که مثلا چون خون هست انرژی هست، نه، چون انرژی هست که خون جریان داره، و اگه انرژی نباشه خونی در رگ‌های ما جریان پیدا نمی‌کنه که ما هست
باشیم، ما نیست میشیم در واقع اگه انرژی نباشه، اگه انرژی در رگ‌های ما جاری نباشه. پس انرژی فوق‌العاده مهمه. انرژی اگه وجود نداشته باشه یا سطحش خیلی پایین باشه، اگه نباشه که ما مرگ رو، نیستی رو تجربه می‌کنیم. و اگه انرژی سطحش پایین باشه، ما افسردگی و بیماری‌های متفاوتی رو تجربه می‌کنیم که همش به خاطر کم بودن سطح انرژیه. حالا من کلا تو این دوره می‌خوام بهتون بگم که چجوری این سطح انرژی ببریم بالا، چجوری بدن خودمون رو موسوم کنیم از انواع بیماری‌ها و اصلا چطور روی بیماری‌هامون کار کنیم که اصلا درمان بشیم. و خیلی از بلاک‌های انرژی که اجازه نمیده شما وارد رابطه خوب بشید، اجازه نمیده که پول و ثروت بیاد سمت شما، اجازه نمیده که شغل خوب پیدا کنید، بلاکارم از بین میبریم و این خیلی عالیه، چون فقط با کار کردن روی این نقاطی که من قرار براتون توضیح بدم و با شناخت کالبدهای خودتون و با شناخت کامل تمام چاکراهاتون میتونین دست پیدا کنین به این ثروت عظیم. چاکراهای ما به صورت قیف هستن، قیفایی که به سمت بیرونه و ته این قیف‌ها ریشه داره در کانال سوشمنای ما. سوشمنای ما کجا قرار داره؟ دقیقاً در ستون فقرات ما. و بچه‌ها خیلی خیلی مهمه، چون یک انرژی عظیمی در ستون فقرات ما جریان داره که بسیاری از بیماری‌هایی که ما به صورت کمردرد و دیسک کمر و دردهای کمری که داریم تجربه می‌کنیم به خاطر بلاک‌های انرژی هستش که ما تو این قسمت داریم. و اگه شما بتونید این قسمت رو پاکسازی کنین که من بهتون جلوتر آموزش میدم، از خیلی از دردهاتون در واقع رها میشین. پس چاکراهای ما، اگه من بخوام در واقع توصیف کنم چاکراها و این کانال سوشمنا رو در بدنمون، کانال سوشمنا در واقع میشه اصلی ترین بزرگ راه توی شهری و میگم بزرگترین کانال انرژیتیکی تو بدن ما و چاکراهای ما میشن دروازه های این شهر که ریشه دارن در این کانال انرژیتیکی عظیم و چقدر همشون تک به تک مهمن و هر کدومشون وظایف فوق العاده مهمی دارن. چاکراها رو که براتون عکسشو گذاشتم که جای چاکراها رو می‌بینین. توی چاکراه ریشه بچه‌ها ما فقط یک دونه در واقع ما یه قسمتایی از بدنمون دو تا چاکرا داریم، چاکراهای جلویی و چاکراهای پشتی. و اینکه چاکرا ریشه ما یه دونه چاکرا داره و به سمت بیرونه. حالا حتی داخل این عکسی که واسهتون گذاشتم به سمت پشت یا عقبه درست نیست. دقیقاً به سمت زمینه این چاکراه ما. حالا به غیر از کانال سوشمنایی که گفتم و توضیح دادم و به غیر از 7 تا چاکرایی که ما توی بدنمون داریم، ما یه سری در واقع رگه‌های انرژی داریم که سراسر بدن ما کشیده شدن، مثل این رگه‌های خونی کوچیک، مثل سیاه رگ، سرخ رگ‌های کوچیک، میتونم نادی‌ها رو در واقع نام ببرم که این انرژی که در نادی‌ها جریان داره بهش میگن مریدین. مریدین میشه انرژی که در این نادی‌ها، حالا مثلا ما میگیم تو رگ‌های ما خون جریان داره و ما میگیم در این نادی‌ها مریدینه که جریان داره. پس الان کاملا مریدین رو شناختیم و نادی ها رو هم شناختیم. حالا میخوام حالت چرخش چاکراها رو بهتون توضیح بدم. اونجوری که تا الان میگفتم برای خانم ها به صورت ساعت کرده، برای آقایون پاس ساعت کرده. ببین اینا همه رو دور بریزیم بچه‌ها. حالت چرخش چاکراهای ما به چپ، نیم سانت به راست، نیم سانت به چپ، نیم سانت به راست، نیم سانت به چپ. خانم و آقا هم نداره. میخوان چاکراها رو توصیف کنن میگن که مثل گل نیلوفره. خب و اینکه چند تا گلبرگ داره از ریشه از پایین که در واقع بچه‌ها میشه یه نیم سانتی یه کمی بالاتر از مقعد شماست. میشه دقیقاً جایی که این چاکرا ریشه و بیسیک وجود داره. و میگن از اونجا که 4 با 4 تا پر گل هستش و همینجور وقتی میاد بالا به این گلبرگ ها اضافه میشه. و اینکه هر چقدر که ما به سمت بالا میایم و تعداد گلبرگ های این چاکراها اضافه میشه، سرعت چرخششون هم بیشتر میشه. هر چقدر ما از پایین به بالا میایم در واقع تعداد گلبرگ ها، وقتی میگم گلبرگ هیچ گلبرگی وجود نداره، اینجوری میگم یعنی اون حالا اندازه‌ای که برای این چاکرا در نظر دارن این بیشتر میشه. واسه همین میگن تعداد گلبرگ ها اضافه میشه و مثل گل نیلوفره چون همچین حالتی داره. و اینکه میگن که هر چقدر این در واقع این چاکراها هر چقدر که میایم بالاتر، اینا سرعت چرخششون بیشتر میشه. انرژی که ما از چاکراهای از قلب به بالا میگیریم بیشتر میشه گفت عرفانی شهودی هستن و از قلب به پایین میشه مادیات، میشه اون چیزایی که ما دلمون میخواد روی زمین به دست بیاریم، مثل ثروت، پولی که حالا خونه‌ای که ماشینی که موبایلی که میدونید چی میگم، مربوط به زمین هستن. امیالهای ما بر روی زمین، غذایی که دوست داریم بخوریم، اینا همه میشه دلبستگی‌ها و امیالی که ما به زمین بستگی داره، یعنی برای به دست آوردنش زمینی هستن. اینا میشه در واقع از قلب به پایین و از قلب به بالا میشه همین که ما دوست داریم با خدای خودمون ارتباط برقرار کنیم، ما دوست داریم با فرشته‌ها ارتباط برقرار کنیم، ما دوست داریم که شهود دریافت کنیم و اون چیزی که به ما الهام میشه رو تو زندگیمون پیش بگیریم و دوست داریم راه و مسیر به ما گفته بشه، نه اینکه حالا اون چیزی که دیگرون برای زندگی خودشون استفاده کردن چون مخصوص زندگی خودشون بوده و ما دوست داریم که دریافت کنیم این شهود رو و وصل بشیم به عالم معنا و مسیرمون رو خودمون در واقع اون مسیری که بابتش اون علتی که ما بابتش اون رسالتی که ما به خاطرش اومدیم روی زمین و داریم زمین رو تجربه می‌کنیم، به خاطر اینکه دست پیدا کنیم به رسالتمون، این رسالت وجودیمون، ما باید اکتیو کنیم
دست پیدا کنیم و ما باید اکتیو کنیم و دست پیدا کنیم به این انرژی عظیمی که ما توی این چاکراه قلب، توی چاکراه گلومون، توی چاکراه آجنامون و چاکراه تاجیمون داریم تا بتونیم وصل بشیم به عالم معنا و از خود کائنات، از خود پروردگار، از خود سورس، از جایی که اومدیم، از خود منبع، یعنی دست پیدا کنیم به منبع. شما دوست دارین که یه عشق پیدا کنیم، چه عشقی است که از اون عشقی که منبع داره بیشتر باشه، که سورس داره بیشتر باشه، چه ثروت، چه پولی، چقدر فراوانی هست در واقع روی همین زمین که شما میتونید بهش دست پیدا کنی و چقدر ثروت و فراوانی منبع داره و ما اگه دست پیدا کنیم به گنجینه‌ای که پروردگارمون داره و اون وقت هر اون چیزی که داریم بی انتها میشه. مثل بچه‌ها این نفسی که میکشیم، هیچ وقت نگران نیستیم، شب آسوده میخوابیم بدون اینکه فکر کنیم اوکی اگه فردا از خواب بیدار شیم اگه اکسیژن نباشه چیکار کنیم، بریم اکسیژن ذخیره کنیم برای فردا صبحمون. هیچ کس این کارو نمیکنه، چون ما ایمان داریم که اکسیژن به اندازه کافی هست. یعنی من اگه بخوابم، من بیدار شم، من بچه دار میشم و نگران این نیستم که اکسیژن بچه‌م از کجا تامین کنم. و اگه شما وصل بشین به منبع، وصل بشین در واقع دسترسی پیدا کنین به انرژی‌های خودتون و متصل بشین به سورس، اون وقت دیگه نگران پول نیستین، ثروت نیستین، عشق نیستین، آرامش نیستین، نگران سلامتی نیستین، نگران هیچ کدوم اینا نیستین، چون دستتون رسیده به گنجینه پروردگار، دستتون دسترسی پیدا کردین به گنجینه سورس و دیگه هیچ جای نگرانی ندارین. هممون باید اینطوری در واقع زندگی کنیم. این که راهبه ها و انسان هایی که الهامات و شهود رو دریافت میکنن، شبانه روز میشینن و مراقبه میکنن و نگران گرسنگیشون نیستن، نگران آیندهشون نیستن، به خاطر اینکه دست پیدا کردن به منبع، به اون سرچشمه. و وقتی دست پیدا کردن به سرچشمه دیگه نگران هیچی نیستن. حالا من نمیگم که ما باید کلا همش مثلا سمت عرفان باشیم، نه، هم عرفان و هم امیالی که ما روی زمین داریم، ما اومدیم که اینا رو تجربه کنیم، ما اومدیم که لذت ببریم، ما اومدیم در کنار هر آن چیزی که بچه‌ها به بابتش به زمین فرستاده شدیم، هر آن چیزی که بابتش به زمین فرستاده شدیم، هر رسالتی که هر کدوممون داریم و بابتش الان روی زمینیم، در کنارش اومدیم که از تمام زیبایی‌هایی که روی زمین هم هست استفاده کنیم. پس یه پرنده با یه بال نمیتونه پرواز کنه، به 2 تا بال احتیاج داره واسه پر زدن. و من عقیدم اینه که علاوه بر این که شما نیاز دارین که یه خونه خوب داشته باشین، یه ماشین خوب داشته باشین، کار خوب داشته باشین، ثروت و پول به اندازه‌ای داشته باشید که نگرانی نداشته باشین و حالتون خوب باشه و بتونین هر اون چیزی که دوست دارین رو بخرین، این میشه یه بال این پرنده که اگه این بال شکسته باشه اصلا نمیتونه خوب پرواز کنه. و اون بال معنویات، همین که گفتم، همین اصلا این آرامش عمیقه وقتی میاد که شما وصل باشی به منبع خودت، وقتی از دستت در واقع تو دست پروردگارت باشه که از همه این زیبایی ها خوب استفاده میکنی، زیبا استفاده میکنی، میدونی چطور استفاده کنی. شما فکر کن به یه آدمی که هیچ سلامت روحی، عقلی، هیچی نداره و اصلا نمیدونه که چطور باید از پول و ثروتی که در اختیارش قرار داده میشه استفاده کنه. حالا چرا اون اصلا یه بچه‌ای که خیلی سنش کمه و شما یه ثروت خیلی عظیمی رو در اختیارش قرار میدید، فکر می‌کنید چیکار میکنه؟ باهاش کلی شکلات و آب میوه و کلی خوراکی میخره که هر چیزی که دوست داره بخره بخوره. آیا راجع به چیز دیگه فکر میکنه؟ آیا دوست داره اصلا اون دغدغه هایی که ما آدم بزرگا داریم، ما آدم ها داریم توی سن‌های متفاوت، خب نیازهای متفاوتی داریم. شما فکر کنید اگه شما دستتون تو دست پروردگارتون نباشه، اگه به منبع، به سورس در واقع متصل نباشین، نمیدونین. حتی اگه یه عشق فوق‌العاده هم سر راهتون قرار بگیره، خودتون اون عشق رو خراب میکنین. حتی اگه یک ثروت عظیمی در دستتون قرار بگیره، خودتون اون ثروت رو نابود میکنین. بارها دیدین آدم‌های متفاوتی که به بهانه‌های متفاوت مختلف دستشون به ثروت رسیده و دیدین که چیکار کردن. پس 2 بال پرنده نیازه برای اینکه ما بتونیم روی این زمین هم رسالت خودمون رو کشف کنیم، به رسالت خودمون، به عهدی که بستیم وفا کنیم و همین که بتونیم اینجا خوب زندگی کنیم. ما یک حاله دیگه هم داریم بچه‌ها، به صورت تخم مرغی شکله و اطراف بدن ما کشیده شده. به این حاله انرژی میگن آورا. آورا چیه بچه؟ آورا کارش محافظته. محافظت میگه لایه محافظتی هستش که به دور کالبدهای ما و به دور بدن ما کشیده شده. آورا چیکار میکنه؟ شما وقتی که میرین توی جمعی قرار میگیرین، اینجوری اگه توضیحش بدم خیلی ملموس‌تر میشه. شما توی جمعی قرار میگیرید، جمعی که پر از انرژی هایی هستش که از نظر خودتون انرژی های خوبی نیست، یعنی حستون حس خوبی نیست. وقتی تو اون جمع هستین، حالا یا معذبین یا دوست دارین محیط رو ترک کنین، یا مثلا میبینید چند نفر هستن که مریضن، فکر کنین خیلی سخت سرفه میکنن، عطسه میکنن. دیدین تو اینجور جوا آدم یه جوریه که چیکار کنم، بمونم برم. خب یا مثلا کلا توی جمع وارد میشین که 2 نفر با هم دارن دعوای شدید میکنن، حالا دعوای لفظی، همش به هم تیکه میندازن و شما دارین میبینین، یعنی شاهد تمام این اوضاع هستین و خودتون حالا مثلا داخل اون شرایط مسبب اون اتفاقات نیستین، حالا به هر دلیلی تو اون شرایط قرار گرفتین. حالا اصلا فکر کنید شما وارد یه اتوبوسی شدید که تو این اتوبوس چند تاشون مریضن، یه سری با هم دعوا گرفتن دارن بحث میکنن، یه سری با راننده دارن بحث میکنن، یعنی انرژی اون محیط انرژی خوبی نیست. خب
حالا که شما آورا رو میشناسین خیلی عاشقانه تر ازتون نگهداری و محافظت میکنه. من اینو خودم تجربه کردم که دارم میگم. بچه تو همچین شرایطایی ازش بخواین، یعنی قشنگ صداش کنید، بگید که تو محافظت کنه در مقابل بیماری هایی که حالا هر کدوم از آدمایی که تو اون جمع هستن میتونن داشته باشن و شما نگرانید، از تمام انرژی های بد و منفی و سنگینی که اون لحظه دارین تجربه میکنید، یک لحظه صداش کنید. میتونید 3 بار آورا رو صدا کنید تو قلبتون و تصور کنید آورا رو به صورت یک حاله تخم مرغی شکل به رنگ زرد طلایی. خب اینجوری تصورش کنید که دور تا دور بدنتون رو فرا گرفته و اجازه نمیده هیچ بیماری به بدنتون نفوذ کنه، از وارد کالبداتون بشه. تصور کنید که هیچ کدوم از این انرژی‌های مخرب سرد سنگینه که انرژی منفی که دارین حس میکنید سنگینیشو، ببینید که داره بدنتون رو حفاظت میکنه، پروتکت میکنه و اینطوری بچه‌ها شما واقعا حفاظت میشید. بچه‌ها این آگاهی رو دارید که اینا دارن از شما حفاظت میکنن. شما انگار دیگه پشتتون قرصه، انگار که حال و هواتون یعنی اینجوری نیست که همش استرس داشته باشین بابت همه چیز که ای وای دیگه من مریض شدم، دیگه تموم شد، فلانی اومد خونه من دیگه من مریض شدم. نه، وقتی از آورا بخوای خود آورا هم از شما حفاظت میکنه، ولی وقتی شما آگاهانه ازش میخواین و دقیقاً عنوان میکنین که از بیماری، از انرژی منفی، از هر اون چیزی که ممکنه به کالبدای من آسیب بزنه منو محافظت کن، میتونم بگم که دیگه انگار یک آهنی دور شما پیچیده شده، اطراف شما در واقع قرار داره و قرار نیست که به شما هیچ آسیبی برسه. بچه‌ها من فکر می‌کنم واسه الان کافی باشه. یعنی خیلی مباحث زیاده. من الان باید اگه بخوام وارد بحث چاکراها بشم، چاکراها رو دونه دونه معرفی کنم، باید کارکردشون رو کامل معرفی کنم و کلی چیز دیگه، کلی انرژی دیگه. پس من این جلسه رو تا همینجا توضیح میدم، یعنی تا آورا بهتون توضیح میدم و جلسه بعدی جلسه هستش که حالا میام دوباره چاکراها رو کامل توضیح میدم، کارکردشون توضیح میدم، حالا اون حالتی که قرار گرفتن رو توضیح میدم، کاراییشون رو به طور کامل براتون باز میکنم، چون خیلی مبحث سنگینیه خود چاکراها و توضیح دادن پاکسازی کردنشون رو موکول میکنم به جلسه بعد. بچه این پست جایزه داره همونطوری که گفتم و لطفاً 5 تا از دوستانتون رو تگ کنین، 3 تا 5 تا از دوستاتون رو پایین همین پست تگ کنین و این فرصت رو در اختیارشون بذارین که اونها هم بیان از این مطالب استفاده کنن و میتونین سوالاتتون رو از من بپرسین، هر سوالی که الان تو این جلسه اول براتون پیش اومده و مربوط به همین جلسه هست رو از من بپرسین. من سوالاتتون رو جواب میدم. اگه جایشو متوجه نشدین یا گیج شدین حتما بپرسین، من جواب میدم پایین همین پست. و اینکه نظراتتون رو به من بگین. هر چقدر که بیشتر کامنت بذارین شانس برنده شدنتون هم بیشتره. به 3 نفر 600,000 تومان جایزه میدتون. نره هم کامنت بذارین هم دوستانتون تگ کنین. عاشقتونم بچه‌ها. یک عالمه.